الله الرحمن الرحیم. شاگردای عزیز، با ادامه درس‌های گذشته ما در درس‌های گذشته هایپربول شروع کرده بودیم. هایپربول یک تعریف کردیم، گفتیم محل هندسی نقاطی که تفاضلش از دو نقطه مستقر مساوی به یک عدد ثابت باشه به نام هایپربول یاد میشه. این تعریف هایپربول. دیگه هایپربول را رسم کردیم، مشخصاتش گفتیم، محور محراقی را گفتیم که از مرکز تا F به C نشان میدادیم، از مرکز تا A را که رأس حقیقی بود به A نشان میدادیم، از مرکز تا B را که محور غیر محراقی بود به C نشان میدادیم، به B نشان میدادیم. به این شکل رابطه بین A B C یا رابطه بین فاصله محراقی، محور محراقی، محور غیر محراقی را گفتیم. C مربع مساوی به A مربع مثبت B مربع را گفتیم. و انال مرکزیت را گفتیم. در هایپربول C بر E است و C همیشه بزرگتر از یک است. در هایپربول همیشه C بزرگ از چی است؟ بزرگ از یک است. فاصله محراقی را گفتیم از F تا F زبر است مساوی به 2C است. فاصله غیر محراقی را گفتیم چی؟ فاصله محراقی مساوی به 2A است. ببخشید، فاصله محراقی مساوی به 2A است. فاصله غیر محراقی مساوی به 2B است. محور محراقی مساوی به چی است؟ محور محراقی مساوی به 2A است. فاصله محراقی مساوی به 2 فاصله محراقی مساوی به 2C است. ببخشید اینجا دوباره میگم صحیح کنم. فاصله محراقی مساوی به 2C است. محور محراقی مساوی به 2A است. محور غیر محراقی مساوی به چی است؟ مساوی به 2 است. به این شکل پیدا کردیم. اینا امروز درس جدید شروع میکنیم. درس جدیدی ما معادله و مشخصات هایپربول را میخوایم پیدا بکنیم. معادله و مشخصات هایپربول را میخوایم پیدا بکنیم که مرکزش یک نقطه کیفی، محور محراقیش موازی به محور x باشه. مرکزش یک نقطه کیفی، متوجه باشین. مرکز نقطه کیفی، محور محراقی موازی به محور چی باشه؟ موازی به x باشه. موازی به محور x باشه. به این شکل مرکز یک نقطه کیفی، محور محراقی موازی به محور x باشه. معادله و مشخصات هایپربول را پیدا میکنیم که مرکزش یک نقطه کیفی، محور محراقیش موازی به محور x باشه. دقیق سعی کنیم چه رقم. ما اگر محور y است، این محور x است، محور y محور x. اگر ما مرکزش یک نقطه کیفی گفتیم، مرکزش یک نقطه کیفی فرضاً اینجا مد نظر میگیریم. نقطه کیفی روی محور x به اندازه hy، روی محور y به اندازه چی؟ به اندازه ky. محور محراقیش هم گفتیم موازی به محور چی باشه؟ موازی به محور x. این محور محراقیش موازی به محور x باشه. این درجه. اگر این نقطه رو ما محراق به f و این نقطه محراق به چی نشان بدیم؟ به f زبر نشان بدیم. مرکزش هم در اینجا باشه و خود هایپربول اگر رسم بکنیم به این شکل، این به این شکل، این مرکزش هست. خب سعی کن این هایپربولی است که مرکزش یک نقطه کیفی، نقطه کیفی روی محور x به اندازه چی؟ به اندازه hy، روی محور y به اندازه ky و f و f زبر. اینا اگر از اولتر ما معادلش نوشته بکنیم، معادلش این است. معادلش x منفی h کل مربع بر a مربع، کل مربع بر a مربع منفی y منفی k کل مربع بر چی؟ بر b مربع مساوی بر 1. این معادلش است. این معادله هایپربولی است که مرکزش یک نقطه کیفی، محور محراقیش موازی به محور x است. موازی به محور x است. اگر ما دیگه مشخصاتش پیدا بکنیم، این معادلش فهمیدیم، رأسش پیدا بکنیم یا مرکزش پیدا بکنیم، مرکزش این نقطه است. در این نقطه سعی کن xش به اندازه hy روی محور x آمده. سعی کن از اینجا اگر ما در روی محور x به اندازه hy روی محور x مرکز h کاما روی محور y چقدر رفته؟ روی محور y به اندازه k به اندازه چی؟ k. روی محور y به اندازه k. دیگه اگر ما محراق پیدا بکنیم، چرا مختصات محراق f و f زبر. اگر اول بخوایم f پیدا بکنیم، اول چرا پیدا میکنیم؟ f پیدا میکنیم. اگر f پیدا بکنیم، f این در اینجا قرار داره. در اینجا قرار داره. اگر اینو ادامه بدیم محور x، اینا ادامه بدیم، اینا اگر در روی محور x در اینجا قرار میگیره. شاگردای عزیز، در روی محور x در اینجا قرار میگیره. ما تا اینجا داریم h، اما ما میخوایم این فاصله را پیدا کنیم. و ما گفتیم یک چیز از درس‌های قبلی که از مرکز تا f به c نشان میده. این فاصله چقدر است؟ به اندازه c است. این فاصله c است. اینا رو پس میگیم اگر بخوایم اینجا را پیدا کنیم، تو تا اینجا h داره، h جمع c این نقطه پیدا میشه. h جمع c نقطه پیدا میشه. پس میگیم h جمع c کاما k. این نقطه میریم روی محور y کجا؟ اگر اینجا به این شکل مستقیم بیایم همون k است. k ثابت است، تغییر نمیکنه. پس چی روی محور y به اندازه k.
اگر اف زبر را پیدا بکنیم دقیق متوجه باشین شاگردان، اف زبر را میخوایم پیدا بکنیم. دقیق سعی کنید از روی شکل اف زبر در اینجا قرار داره. اف زبر را می‌بینیم در روی محور x در کجا قرار میگیره. اگر از ما به شکل خط مستقیم بریم در اینجا قرار میگیره. این حال ما می‌خوایم روی محور x این نقطه را پیدا کنیم. ما تا اینجا h داریم و این فاصله را می‌فهمیم c است. اگر بخوایم از h این را کم بکنیم، فکر کن از این فاصله تو این فاصله را قطع کردیم، این مون دیگه. پس میگیم h منفی c روی محور x چی است؟ h منفی c کام روی محور y ثابت است، کم تغییر نمیکنه. سعی کنید در اینجا هم مکرر دیده ببینید در اینجا کا در اینجا هم کاس در اینجا هم در هر خط موازی اگر بریم در هر نقطه کاس کا تغییر نمیکنه. این محور اگر رأس‌های حقیقی را پیدا بکنیم یکی a را پیدا بکنیم این نقطه را میخوایم پیدا بکنیم a را. اگر a را بخوایم پیدا بکنیم این حال a در اینجا قرار داره. در اینجا ما میبینیم روی محور x در اینجا قرار میگیره. روی محور x در اینجا قرار میگیره و میفهمیم از مرکز تا راس حقیقی را به a نشان میدیم. این حال a سعی کنیم ما اینو میخوایم این نقطه را پیدا بکنیم. اگر میخوایم این نقطه را پیدا بکنیم خود تا اینجا را داریم. اگر تو این a تا اینجا h است، این فاصله را a است، a جمع h شد این نقطه پیدا میشه دیگه. پس میگیم روی محور x a جمع h کاما k ثابت است. چطور ثابت است؟ این نقطه را میخوای پیدا کنی. اگر توی دیده بیای به این شکل بیای مستقیم k همینجا ثابت است، تغییر نمیکنه فنتیکا شده. این حال میخوایم a زبر را پیدا بکنیم این نقطه را a زبر. اگر بخوایم a زبر را پیدا بکنیم دقیق سعی کنیم a زبر چه رقم پیدا میکنیم. a زبر اگر اول روی محور x قرار پیدا بکنیم روی محور x به این شکل بیایم اینجا روی محور x اینجا قطع میکنم. اما ما تا اینجا h داریم و این فاصله هم a است. از h که a را کم بکنیم در اینجا میایم دیگه. فرضاً اگر تا اینجا 20 سانتی متر باشه، اگر اینجا 5 سانتی متر باشه، خود تو از 20 تا 5 کم کنی در اینجا قرار میگیره دیگه 15 سانتی متر. پس میگیم h منفی a کاما چی؟ کاما k به این شکل پیدا میگیره. الان رأس‌های غیر حقیقی را محور غیر محور را به این شکل رسم بکنیم. این اینجا یک راست غیر حقیقی دیگر راست غیر حقیقی با بی و بی زبر. اول اگر بی را نشان بدیم اینجا بی و اینجا بی زبر. اگر اول بخوایم بی را پیدا بکنیم بی را روی محور x اولش پیدا میکنیم. روی محور x اینجا که بیایم مستقیم میبینیم h است. روی محور x تغییر نمیکنه. موازی با y است به خاطر اینکه اگر بی را پیدا بکنیم بی چی است؟ روی محور x چی است؟ به اندازه h y است. کامل. الان روی محور y میبینیم در کجا قرار میگیره. این نقطه اگر روی محور y بیایم به این شکل در اینجا میاشاره است. خب در اینجا که آمد اینا رو ما میخوایم این نقطه را پیدا بکنیم. اگر میخوایم این نقطه را پیدا بکنیم از اینجا تا اینجا k است. یعنی این فاصله را ما قبلا گفتیم b است دیگه. قبلا دیگه گفتیم این فاصله k است، این فاصله b است. از اینجا تا اینجا که بخوایم پیدا بکنیم میگیم k جمع b دیگه. k جمع چی؟ k جمع b. h ثابت است روی محور x روی k به اندازه b و این فاصله جمع میشه. اگر بی زبر را بخوایم پیدا بکنیم شاگردان بی زبر را میخوایم پیدا بکنیم متوجه باشین. بی زبر در اینجا قرار داره. این در اینجا خود روی محور x ثابت است اما هیچ از تغییر نمیکنه. روی محور x چی است؟ ثابت است h است. اما روی محور y میبینید روی محور y این اگر روی محور y موازی به x بریم در اینجا قطع میکنه. اما تا اینجا ما k داریم. خب از k تو به اندازه b و این فاصله b است دیگه. از k تو b و کم بکنید این نقطه پیدا میشه دیگه. k منفی b. k منفی b. به این شکل مثل در قبلا هم گفتم این حال f سایگو h مثبت c کاما k f زبر h منفی c کاما k این را ساده هم گرفته میتونید f زبر h مثبت منفی c کاما k یا a h مثبت a کاما k a زبر h منفی a کاما k. اگر ساده بگیرید a زبر گرفته میتونید a مثبت h مثبت منفی a کاما k به این شکل پیدا میکنید. و اگر دیگه بخوایم عدد مرکزیت را پیدا بکنیم عدد مرکزیت را گفتیم به این نشان میدیم عدد مرکزیت مساوی به c بر a است. همیشه ثابت است تغییر نمیکنه و بزرگتر از چی است؟ بزرگ از یک است. همیشه c بر a است. عدد مرکزیت را به این شکل پیدا میکنیم. دیگه ما میخوایم مجانبار چی به مجانبار را آخر پیدا میکنیم که ما میخوایم محادی یا معادله موجه را پیدا بکنیم. ما دو دانه موجه داریم. یک موجه در اینجا است، یک موجه در اینجا است. به خاطر اینکه دو دانه پارابول. اگر بخوایم موجه را پیدا بکنیم اینا موجه است که موازی با y است. موازی با y که بود x مساوی است بر x مساوی بر اینا از h سگ موازی با y است. از h ما این طرف به طرف یا به طرف مثبت h میریم یا به طرف منفی h. سگ تا اینجا h است اگر این طرف جمع بکنیم مثبت h میشه، اگر این طرف کم بکنیم منفی h میشه. پس میگیم h مثبت منفی خب مجموعه با سیس x مساوی با h مثبت منفی a بر b. متوجه باشید ما قبلا گفتیم که در حالت اول گفتیم اگر مرکزش در مبدأ کمیاتی وضعیت قرار داشته باشه در حالت x مساوی به مثبت منفی a بر b است. این مرکزش یک نقطه اختیاری است. میگیم x مساوی به h مثبت منفی a بر b. این چی است؟
معادله موجه است. اگر مجانب ها را پیدا بکنیم y مساوی است به مجانب ها را y مساوی است، چون یک نقطه هم داره y منفی k مساوی است به مثبت منفی b بر a ضرب در x منفی h. این معادله چی است؟ مجانب است. اینو به این شکل پیدا میکنیم. دوباره را تکرار میکنیم. مرکزش نقطه کیفی محور محوریش موازی به محور x باشه. معادلش x منفی h کل مربع بر a مربع منفی y منفی k کل مربع بر b مربع مساوی به 1 است. این معادلش است. اگر رأسش پیدا کنیم h و k محور رأسای محور مختص محور مختص رأسای حقیقی مختص رأسای غیر حقیقی عامل مرکزیت معادله مجانب معادله موجه مجانب ها به این شکل پیدا میکنیم. اینا رو سعی کنیم. اینجا مهم نیست که a بزرگ است یا b بزرگ است. ما در معادله بیزاری میگفتیم اگر a بزرگ اگر فرضاً مخرج x بزرگ است یا موازی به x یا خود x است. اگر مخرج y بزرگ است محور محوری یا موازی به y یا خود y است. اما در اینجا در هایپربول اگر هر کدامش اول آمد علامه هر کدامش مثبت باشه میگیم موازی به ما است. اینا رو سعی کنیم x اول آمده x اول آمده پس میگیم موازی به x است. اگر y اول میاد موازی به y. اینا رو بریم سر چی سوالش متوجه باشه شاگردا. سوالش حل میکنیم. خب سوال اول برای ما دادن از این بخش متوجه باشه. سوال دادن میگه x منفی 5 کل مربع بر 4 منفی y منفی y مثبت 3 کل مربع بر 9 مساوی به 1. میگه مشخصاتش پیدا کن. معادله دادن x منفی 5 کل مربع بر 4 منفی y مثبت 3 کل مربع بر 9 مساوی به 1. مشخصاتش پیدا کن. میگه برای ما به این شکل معادله دادن x منفی 5 کل مربع بر 4 منفی y مثبت 3 کل مربع بر 9 مساوی به 1. مشخصاتش پیدا کنیم شاگردا. اینا را اگر ما مشخصاتی را پیدا کنیم دقیق متوجه باشین. به خاطر پیدا کردن مشخصاتش اول h و k را ساده پیدا کردن میتونیم. h مساوی به خلاف علامه مثبت 5 است خلاف علامه منفی 5. پس قیمت h را پیدا کنیم چند؟ منفی 5. اگر بخوایم قیمت k را پیدا کنیم قیمت k مساوی به خلاف علامه مثبت 3 است خلاف علامه چی میگیریم؟ منفی 3. قیمت k را پیدا کنیم منفی 3. اگر a و b و c را پیدا کنیم پس میگیم a مربع مساوی به چند است؟ a مربع مساوی به 4 است. از اطراف جذر بگیریم قیمت a مساوی به چند پیدا میشه؟ قیمت a مساوی به 2 پیدا میشه. پس قیمت a را پیدا کنیم. اگر بخوایم b را پیدا کنیم b مربع مساوی به چند است؟ b مربع مساوی به 9 است. اگر از اطراف جذر بگیریم از اطراف چی کنیم؟ جذر بگیریم b مساوی به چند میشه؟ b مساوی به 3 میشه. به این شکل قیمت c را قیمت b را پیدا کردیم. خب خواسته باشه اگر قیمت c را پیدا میکنیم ضرور میشه برای ما. قیمت c مربع مساوی به a مربع مثبت b مربع مثبت b مربع در نتیجه مساوی است به c مربع مساوی به a مربع. قیمتش داریم a مربع چند است؟ قیمتش a مربع مساوی به 4 است. قیمت 4 مثبت b مربع هم 9 است. در نتیجه c از اطراف جذر 4 جمع 9 13. از جذر بگیریم جذر 13 خود 13 از جذر نمیبره. پس جذر 13 c مساوی به جذر 13. قیمتش پیدا کنیم. الان اگر بخوایم مشخصاتش پیدا کنیم به خاطر پیدا کردن مشخصات دقیق متوجه بشید شاگردان. در اینجا ما مشخصاتش پیدا میکنیم. مشخصاتش پیدا کنیم یکی ما رأس پیدا میکنیم. اگر رأس پیدا کنیم رأس اما مرکز به اس نشان دادیم یا به او را نشان دادیم میشه. به اس نشان دادیم مرکز h کاما k است. h کاما چی است؟ h کاما k h کاما k در نتیجه رأس مساوی به h داریم. h مساوی به چند پیدا کنیم؟ h 5 است کاما منفی 3 h 5 کارم منفی 3. پس میگیم رأس مرکزش 5 و منفی 3. به این شکل چی کردیم؟ مرکز پیدا کنیم. اگر محراق پیدا بکنیم دقیق سعی کنیم محراق f پیدا بکنیم. خب f زبر یک جمع همزمان میگیم. f زبر رو بخوایم پیدا بکنیم f زبر. اینا این معادله را دقیق سعی کنیم. از روی معادله ما میفهمیم که مرکزش یک نقطه کیفی است به خاطر که h و k داره. مرکزش یک نقطه کیفی است. حالا چطور بفهمیم که موازی به x است یا موازی به y است؟ چون x اول آمده میگیم موازی به x است. اینا زمانی که موازی به x باشه h یکی مثبت h منفی h. پس میگیم h مثبت منفی c کاما k در نتیجه f زبر. h قیمتش رو وزن میکنیم. h قیمتش داریم. h چند پیدا کردیم؟ h مساوی به 5 است. 5 مثبت منفی c را چند پیدا کردیم؟ جذری 13 کاما k هم چند است؟ k منفی c k منفی 3. اینو به این شکل مختص محراق پیدا کردیم. مختص محراق 5 مثبت منفی 13 کاما منفی 3.
اینا اگر راس حقیقی را پیدا کنیم، راس حقیقی با ای و ای زبر نشان میدیم. راس حقیقی مختصر راس حقیقی را پیدا کنیم. اگر مختصر راس حقیقی را پیدا بکنیم، مختصر راس حقیقی مساوی به چون روی به موازی به x است، پس مثبت از h یک دفعه کم بشه، مثبت بشه، یک دفعه منفی بشه به اندازه a وای. کما k ثابت است. در نتیجه a زبر به شکل a زبر a زبر پس میگیم یک دفعه h مثبت a یک دفعه h مثبت. h قیمتش چند پیدا کردیم؟ 5 مثبت منفی خودش. a را قیمتش داشتیم. a را چند پیدا کردیم؟ a مساوی به 2 مثبت منفی 2 کما چند کما k ثابت است. k منفی 3. اگر خواسته باشین این شاگرده یک دفعه بگیرین 5 جمع 2 7 کاما منفی 3 یک دفعه منفی بکنیم. اگر ای زبر نشان بدید 5 که 2 کم بکنید 3 کاما منفی 3 به شکل پیدا کردن میتونید. خب بی زبر میخوایم پیدا کنیم شاگرده. بی زبر راسای غیر حقیقی راست که موازی به وای است. یک زمانی که موازی به وای بود یک دفعه از کم مثبت میشه یک دفعه منفی h ثابت است. پس میگیم h کاما کم مثبت منفی چی؟ کم مثبت منفی b به این شکل قیمتاش میمونه. در نتیجه بی زبر بی را داریم. بی را قیمت اول h اگر قیمتش باریم h داریم 5 کاما k هم داریم منفی 3 مثبت منفی چی؟ مثبت منفی b. بی را قیمتش چند پیدا کردیم؟ مثبت منفی 3 شد. مثبت منفی 3 بی زبر از جمع هم گفته شد. یک دفعه بگید بی را 5 ثابت است، یک دفعه منفی 3 و مثبت 3 را بگید که صفر میشه، یک دفعه منفی 3 و منفی 3 را بگید منفی 6 میشه. که شما یاد دارید یا ضرور گفتنم نیست. دیگه بی زبر پیدا کنیم. انال مرکزیت از ما میخواد. انال مرکزیت مساوی به انال مرکزیت اگر بخوایم پیدا بکنیم انال مرکزیت چی؟ انال مرکزیت مساوی به c بر چی است؟ c بر a. در نتیجه انال مرکزیت مساوی به c را قیمتش چند داریم؟ جذر 13. جذر 13 بر چند بر a را قیمتش 2 داریم. جذر 13 بر 2 انال مرکزیت. دیگه اگر از ما معادله موجه را بخوایم، معادله موجه x مساوی است به معادله موجه h مثبت منفی a بر e معادله موجه. در نتیجه x مساوی است به h قیمتش داریم. h قیمتش در کجا داریم؟ h مساوی به 5 است. h مساوی به چی؟ 5 مثبت منفی a را قیمتش چند داریم؟ 2 بر e را قیمتش جذر 13 بر چند؟ جذر 13 بر 2. این هم سریع است. اگر کمی ساده تر نوشته کنیم میگیم x مساوی است به 5 مثبت منفی طرفین وسطین 2 ضرب 2 4 4 بر جذر چند؟ 4 بر جذر 13. و این شکل قیمت x هم پیدا کنیم. اما معادله چی را؟ معادله موجه. اگر مجانبا را پیدا بکنیم مجانبا y مساوی است به مثبت منفی b بر a ضرب در خود یک نقطه کیفی است. معادله نقطه کیفیش نوشته میکنیم. اگر معادله نقطه کیفی است y منفی k مساوی است به مثبت منفی b بر a ضرب در x منفی h. این قیمتایش رو وضع میکنیم. قیمتایش داریم. در نتیجه y منفی خودش k قیمتش داریم. k منفی 3 است. باز یک منفی ضرب میخوره. منفی ضرب منفی مثبت 3 مساوی به مثبت منفی خودش مثبت منفی b را قیمتش پیدا کردیم. b را چند پیدا کردیم؟ 3. a را قیمتش 2 داریم. چند؟ 3 بر 2 ضرب در x منفی a منفی h x منفی h چند داریم؟ x منفی 5 به این شکل پیدا میکنیم. این معادلش. خب یک چیز دیگه فراموش نشه. از ما میگم مثلا طول قطر در بیزاری برای ما به این شکل سوال میداد. میگه طول قطر اول، طول قطر اصغر یا فاصله محوری را پیدا کن. در اینجا چه رقم میگه؟ مثلا میگه فاصله محور محوری را پیدا کن. فاصله محور محوری مساوی به 2a است. قبلا در شروع گفتیم. فاصله محور محوری مساوی به 2a است. در نتیجه 2 خودش قیمت a را داره. قیمت a مساوی به چند است؟ 2 است. در نتیجه جوابش مساوی به چی؟ 4. فاصله محور محوری 4 بوده. اگر از ما فاصله محراقا را میخوایم، فاصله محراقا را قبلا گفتیم فاصله محراقا مساوی به 2c است. از f تا f زبر 2 ضرب c 2 ضرب در c را چند داریم؟ جذر 13. پس میگیم 2 جذر 13. اگر از ما فاصله محور غیر محراقی را میخواهید 2b است مساوی به 2 ضرب در 3 2 ضرب 3 6. به این شکل میتونیم آرام پیدا کنیم. فاصله محراقی 2a است. اگر همیشه از ما فاصله محراقی را خواست 2 را بگید ضرب a بکن. فاصله محراق اگر خواست 2c است 2 را ضرب c بکن. اگر فاصله غیر محراقی را خواست 2b است 2 ضرب چی بکن؟ ضرب b بکن. هر چی که برابر. به این شکل ما میتونیم پیدا بکنیم. سوال دوم متوجه باشید. سوال دوم برای ما داده. سوال دوم برای شکل داده x مربع بر
خب شاگردا سوال دوم متوجه باشید. سوال دوم برای ما دادم 4x مربع منفی y مربع منفی 8y مربع منفی 32 مساوی به صفر. به این شکل سوال داده 4x مربع منفی y مربع 4x مربع منفی y مربع منفی 8y منفی 32 مساوی به چند؟ مساوی به صفر. به این شکل سوال داده 4x مربع منفی y مربع منفی 8y منفی 32 مساوی به صفر. شاگردان برای ما سوال داده میگه یک مشخصاتش پیدا کنید. یک معادله انکشاف یافته است. اگر بخوایم مشخصاتش پیدا کنیم میگیم 4x مربع خودش یکم به شکل معیاری یا استاندارد تبدیل میکنیم. 4x مربع خودش از اینجا متوجه باشین منفی را مشترک میگیریم. منفی را که مشترک بگیریم y مربع مثبت 8y منفی 32 را به طرف انتقال میدیم مثبت 32 میشه. متوجه باشین منفی را ما فقط از این دو حد مشترک گرفتیم، از y مربع و منفی 8y. منفی 32 را به طرف انتقال دادیم مثبت 32 شد. پس میگیم 4x مربع را خودش نوشته میکنیم منفی اینا را به شکل تکمیل مربع میگیم y مربع فعلا خودش باشه مثبت 8 y هم خودش نوشته میکنیم اینا ضریب را تقسیم 2 8 تقسیم 2 4 4 هم مربعش مثبت منفی اضافه میکنیم 4 هم مربع کنیم 16 مثبت 16 منفی چی 8 تقسیم 2 4 منفی 16 مساوی به چند؟ مساوی به 32. از این کلمه اگه ساده تر بسازیم میگیم منفی خودش 4x مربع خودش منفی هم خودش اینا این سه حد اول ما به شکل مربع کامل تبدیل کرده میتونیم. میره گرفته میتونیم y مثبت 4 کل مربع. اگه انکشاف بکنیم حد اول مربع y مربع مثبت 2 چند حد اول ضرب حد اخیر 2 ضرب 4 8 y هم خودش 8y مثبت مربع حد اخیر 16 اینا اینجا منفی 16 ما منفی 16 رو این منفی کتی منفی ضرب بخوره مثبت 16 میشه. باز پس میگیم مثبت 16 را که دو طرف انتقال بدیم 32 خودش مثبت 16 رو دو طرف انتقال دادیم منفی 16 شد. همینجا متوجه باشید ما در یک مرحله گرفتیم 32 را خودش نوشته کردیم. خب این سه حد به شکل این مربع تبدیل کردیم به این شکل. اینا رو اینجا منفی 16 میمونه. اینجا علامه بیرون قوس است منفی ضرب منفی دوره این 16 را مثبت میسازه. خب 16 را مثبت ساخت مثبت 16 را این طرف تشکیل شد دو طرف انتقال دادیم منفی 16 شد. ساده میسازیم 4x مربع منفی y مثبت 4 کل مربع مساوی است از 32 16 را کم بکنیم 32 منفی 16 32 که 16 را کم بکنیم چند میمونه 16 میمونه. یک 16 تو 16 32 میشه. اطراف اینا رو تقسیم چی بکنیم؟ اطراف تقسیم 16 میکنیم. اطراف تقسیم 16 بکنیم 4 تقسیم 16 که شود x مربع خودش 4 میمونه. چی میمونه 4 میمونه منفی y مثبت 4 کل مربع بر چند بر 16 مساوی به 1. اینا رو به شکل معادله معیاریش تبدیل شد. به شکل معادله معیاری تبدیل شد. اگه خواستیم ما مشخصاتش پیدا کردن میتونیم. اگر مشخصاتش پیدا بکنیم از اینجا ما h پیدا بکنیم نه پایین پیدا میکنیم h صفر است. h مساوی به چی است؟ صفر است. به خاطر که شکل عمومیش x منفی h است. اینا رو h صفر بوده که حتما تنها x مربع شده. اگر k را پیدا بکنیم k خلاف علامه منفی 4 k مساوی به چند؟ منفی 4 y مثبت 4 است خلاف علامش منفی 4. اگر a و b را پیدا بکنیم a مساوی به a مربع مساوی به چی است؟ a مربع مساوی به 4 است. اگر از اطراف جذر بگیریم a مساوی به چند میشه؟ a مساوی به 2 میشه. قیمت a را پیدا کنیم. اگر b مربع را پیدا کنیم b مربع مساوی به 16 است. b مربع مساوی به 16 است. b مساوی به چی؟ b مساوی به 4. به این شکل پیدا میکنیم. اگر c را خواسته باشیم پیدا بکنیم c را پیدا کنیم میتونیم. c مربع مساوی است به a مربع مثبت b مربع. در نتیجه قیمتاش میمونه. c مربع خودش a مربع را قیمتش چند داریم؟ a مربع را قیمتش 4 داریم b مربع را 16 داریم. بگیم 4 جمع 16 در نتیجه c مربع مساوی به 4 جمع 16 20. از اطراف جذر میگیریم. از اطراف جذر میگیریم c مساوی به جذر چند؟ جذر 20. اگر 20 4 ضرب 5 هم گرفته میتونیم 4 ضرب 5 میگیریم در نتیجه c مساوی به 2 جذر 5 میمونه. c مساوی به 2 جذر چند؟ 5. دیگه نوشتیم c مساوی به 2 ضرب در جذر 5. به شکل از جذر قسمتش میبره. قیمت c را پیدا کنیم. اگر دیگه از ما مشخصاتش بخواید دیگه مشخصاتش پیدا کردن میتونیم. رأسش اگر بخوایم مثلا برای فرض مثال ما رأسش چی مرکزش پیدا بکنیم h و k است. h ما 0 است k منفی 4 است. میگیم 0 و منفی 4 به این شکل. اگر ما رأس حقیقی را پیدا بکنیم a و a زبر را پیدا بکنیم. a و a زبر را پیدا بکنیم
یک است h مثبت منفی a کاما k است h مثبت منفی a کاما k h مثبت منفی a کاما چی کاما k به شکل h قیمت چکی بونه a زبر h چی است صفر است مثبت منفی a رم چند پیدا کردیم a 2 کاما k رم چند پیدا کردیم 4 k رم 4 پیدا کردیم k منفی 4 k چند منفی 4 اگر راسای غیر حقیقی دیگه مشخصاتش هم میتونیم به شکل چی کنیم پیدا کنیم. خب شاگردای عزیز این بود بخشی هایپربول که درس امروز ما در اینجا ختم میشه. اگر بازم شما کتاب مکتب ببینید جایی که سوال داشتید میتونید به آدرسی که بعدا ما یا زیر دیویدی ها یا مثلا آدرس مشخص در صفحه‌ای که مانده میشه در صفحه شما میتونید دوباره حل مشکل به خاطر حل مشکل برای ما راه بدید. تشکر.